سلام. سلام. خوبی؟ سلام علیکم. آقا رحمت آقاش. آقا رحمت رفته دیوار آقا دانیال اوزی. پای ماشی سنجین اومدی بینگو؟ های ماشی سنجینم این آقا دانیال راننده شدش بدوش برای خالی کنسیش بدوش چیلن داخل چی اصلا می نوتاق نوتش خراب بی دمی شه اومد دره امروز بیارن بولش درستش کنین ماشی سنجینم خالیش کنین برای الان خبریشون میشه دیشه بومه بدو چلو برده راننده آقا دانیال سوال شرفت میشه تامت آقا رحمت اندر دی گوته دوش اختیار دی دستان دانک رحمت آقا رحمت اندر کمی دی برزلا من قبل ما وبی دی درست شکن خاصا داخل قبل بخون درست شکنم دمی قبل میگرد بزرگتر بیته درم درست شکنم اگه هم دیدی آقا رحمت برای بچیش آرتمیس طوره نامد بود خوبه داخل جوارش جرمش بیده نامش داخل این چه آوردی؟ نه نامه روش پشیر ازت چی کنه دوم بخواستی روز آخوی غذای درست کنم داخل نامو رو آقا رحمت رفت آقا رحمت بشو و او هم مصرف کنیسی خردن او هم چمه آقا آرش برای او بیان برای او تانچه داخل بشو فرمیده آبی من ظرفه بکشوریم دیلن خواهش کرده امیش بزنی او بزنی مشروع تاید مطمئن داخل نامه بشو آقا رحمت زبا او تنیوی تایی داخل بشو یارش دیگه آقا رحمت خوبی؟ خوبی خبر؟ داشته داشتیم آقا رحمت هم خوبی آقا زینیستی دست آقا آرش در نکن چند بردش دوی دور عکسش به استایی چشنی آقا دارشو دندرم آقا رحمت ضربه خیلی بهتره از این واقعا رو دواسه آقا رحمت مون آقا جناب باید بخواد روی مستد کردی ما فهمیده این دیواره لگه باید او بشو تا مچه مو او شو بره آقای گل لالا بودار گوشم خیلی قشنگه هم دستش در نکنه هم تولد تجربه واقعا ببین همه سختی تولد یادشون واقعا انستا تشکر کنم باش یادش راز خیلی تنه دوست داره فاطمه بیننده نه خیلی تشکر کردن و تبریک گفتن تشکر کنم ها واقعا من خیلی خوشحاله بودم دست بینندگان دست به آقارم به عشق بزن واقعا دست بینندگان رو دیدن که خیلی ممنونم انستا تشکر کنم واقعا من خیلی خوشحاله بودم ممنون به خاطر تبریک دست بودن نکن انشاءالله شما سلام بینندگان عزیز دست بودن نکن خیلی ممنون انشاءالله شما روز خوبی داشته بود انشاءالله هر کجا چیزن سلامت بود واقعا دلم همیشه سالم و سلامت بود انشاءالله دعای خیلی کناسی تو هر کجا چیزن سلامت بود دست در نکنی تولد شما هم همه تو مبارک نور و تاریخ تولد تو چه هدیه علامت تو تبریک گم دست در نکنی آقا آرش هستین گوگ و کمال و دور و بیننده دست میان را
که چون کردن یعنی دست در نکنه. خیلی ممنون بیننده عزیز که ما دودیم چند بار که چی میکنه دست در نکنه چی داشتم گو و یا ربی نورمال کردی گو دست در نکنه بیننده عزیز دیگه از خارج بی خیلی ممنونم ولی بیننده که ما دودیم ما علی ایران بی دست در نکنه بیننده عزیز از هر کجا کشوری از خارج از کشور از داخل ایران هر کجا دست در نکنه. واقعا بغیر از تشکر کاری از دستم بنی های چی رو تو بگم چه انجام برونسی تو خیلی ممنونم. خیلی سلامت آیکنو خداوند همیشه پشت برم تو سلامتی تو بریم انشالله هر کجا کشوری هستی همیشه تن تو سالم دست در نکنه. هم دست رو در نکنید بینندیت هم کما چت کنید حمایت رحمت اکن داخلی نو تمام به تصمیم گذار بسوسه رشد گذار دوستم بعد از زفر بشیم دست در نکنه و گذار نسوتونی برم من توشون در گفت تجمعات رو بود اول زیرو دست گذار بسوسه دست رحمت در نکنه هم داغان رحمت پیش خمونه دیچه بعد ما هم یه تایی برنزه چیپسون به خوش برنزه بود من دستش در نکنید ها کمپریسمو بده گاهی ای درستش چیه؟ بده قرارش لا خواب هم بوشه رو خانه کنه نارمه رو امی دیوان لفتن لا بوستن دیان اپون زفر بشه
هست تو؟ نه دیگه نی ایزنی داخلش آقا رحمت ایزنی داخلش آب بس فاطمه خانم آب میخوری؟ ها؟ سب تا بلوچه تو رای نه تو وادش کنه از این را بیا خسته شده بلوچه رو هم آب بزن والا خدا خب باید ردش کنید بیا وای افراتور بودش تا اونجا هیچ ماشین اومد بس باید خب را اینش کنم آقا رحمت بیا آقا رحمت تقارش نمید تا زور بخوریم باز از بریزه خاموش کردم کرده خسته نبود آقا رحمت من بهش زدم به دارم میاد buraya ben lazım çelik sokağa takıldım. Hadi sağ video sonra. Yeah, oh my god. سلام آقا سلام هوا گرم حالا من با خیلی ایبادی باد و بدبختی و یه خریدای زوستونه میگه یا زمین تو چمه تستوری کور نشایت هستونه او داره زوسی؟ ها خدا شد شد گو بعضوری هایم که خب باشه کن تا من برم بعضوری دست در نکنی ای جرما رفتی بیا خیلی هوا گرم فوق ها کم خین کسون سرونگی خورده جیز آقا رحمت برنزل کو خیلی شده رو من بکش هم بوره تاییده یخسار نی خرابی بون بورش سی اما ایار بنزوی؟ ها دست در نکنه دانا خواست بیا میرو نومه؟ نه فقط یه را کارجش شما؟ یه را بلوچ ماشی یه راننده و خالی چای رفته کمپرس دیشب هم اینجا خالا کده بود ما دیگه شست چلی رحمت ها؟ فاطمه چه خیلی؟ رحمت یخسار نیستی بکشم بخونه باش دست در نکنه دست در نکنی برنزل کو خوب برنزین زیاره شده را بنزله؟ ها چی شد؟
زرخ نمیشه باست آرتمیس خوبه ها؟ آنتونیس خواه نمی کار خونه نه انجام میدم نهارم درست نه کردم و جنبه که رفتم زیر چشمه دستم شوشتم از این مصیبتون تا حال اومد واقعا عالی بود می با هوا جا هرچی آب بزن این بلوچه انگار هوا خیلی آتیشی نه یعنی میره خشکی بود ما برای بکنم دست در نکنه نمیخوای؟ آدم من نمیخوای؟ نه دستم بله آب تو بخور بدی داره او یاره قهر بابا وقتی نیستش اصلا بیاد میره غارش و همین حساب این هم بگو زمین چیز نیخری تا می یه پرسی همش کن یه پرسی هش کن بگوش بالا آره
خیلی نه یعنی گرم پشت من برم داخل روستا بینم اون پیانیا رو برن دنبالش دید چه نه برم برده زمین جا برم نه الان رفت بیارش بتا بریم بالا تا بیام این موسیقی در نکنم به تا خودمون چم چم بریم بالا چای میخوایی؟ نه دست در نکنید با هم بریم رمده واسه بود تمام برم بالا دا ساب زمینی ها باش صحبت کن دست در نکنید خیلی ممنون خدا ازت راضی بود از اینه بس وقت اومد خوش شو بیدیم داشتی ساب زمین خوب بود بتنه پید نکنیم و ازی بره خسته رو بیدیم این همه انتظار تا بیارش دامنه چندی گوش ولی فاطمه این مثلا این زیان سی نه سیش مگو چون مثلا اچه بگه ازیت ممکنه چی اچه نی خوش چی خیلی کارش خیلی نوانین هم مثلا یه چه میهن ای ترسه اچه باشه میگم بارش حالا باید بگوز اچه نیستونه نشکه شاید مشکل از میشه اونو ده بارش بگم نکتی دستن در نکنی آرزوهای داشتم برای من راضی شد آقا لعنت شکنه چه این خراب کردن واقعا واسه علاقه واسه این میچله اینه واسه آرزوهای هر چیزی که میچله باید خونه ساخته رو الان سیسی رو رویایی داشتم انشالله ناراحت نبود انشالله حلی بود زمین فروشین را یه جای خوبی واقعا ازدواج جشن و این چیزا انشالله خیلی خیلی خرسی کنی سیماسه تا پیدی او برین او بیارن شین اوردی پیچرا ماشیده پیدی استانده پی کار کرده واقعا برام سخته الانم واسه زحمت این راست کنی و یه دینون زحمت چشیسی شو میتونی بیان ویران شو کنیم برن لعنت شو کنی اصلا چطور آدم هاین اصلا شما همون اول نباید جای پدر شو بگفته آقا آرش آقا آرش من فکر کنم آقا آرش منه چقدر خوبه فکر کنم پدرش همه خوش هستن خوبه ولی اصلا تو دیلمش اولی اومد و خواست کنید چه وسیله پیش کده اصلا نونسی این ماجرا پیش یا من نمیتونم اصلا بگم الان آقا آرش خیلی کار کسی من خوشی زحمت آهن دستش در نگیم که ماش تو چه آقا آدم خیلی خوبی آقا نه دستش در نگیم چه کمش تو چه آقا آدم خیلی خوبی
واقعا آرتمیس هم لیاقت داشت همچین پدری داشته بود. دوست داشتم که پدرم آرتمیس بوی سیبیو اینی کردم این تحمیلی کردم این کار دخترم موشه و پدرشم اشاره هرچی خیلی پیش بیام انشالله. دست در نکنیم و منتظر شورسیم تا می چه مثلا از آن خور اقارمه بونه الو الان گاری اومنه او نه یه پیانه باخشا هم وردیم چی گفتی خیلی بفروشیش؟ همینه همین تیچه چی با همین دستوری همین دستوری ببینیم همین تیچه او؟ ها پای گاز او با پول گاز داره نداره او چی؟ با چه بیشتر نتیسیم هم خیلی خواهی زمین بزرگی خواهی تو واو ساختمون درست کردم همین تنای چه بپویه اگر زودتر بکنم نه یا تو داشته بخیر چی داری گاری بزنی به درد بگی خیلی زمین خوبیه سیتایی که پوشتی شتاییه میتی یه جرونی بود روز به روز تایی چند ساله بفروشیش به زمین خواب چند جایی تری شاید آقا دانیال نمیخواد خیلی بشه بفروشی نشنه کنی زنه زد نه خواست ساخت ساس کنم پایین پلان ساخت ساس کنم بفروشم مثلا میگه راست کنم تری در سال آینده بی مقاصد بزنی یعنی در شهر زکت خیلی اومد یه خواستن یه ساعته بود نردیم به ما همینه همین زمینه ساسه پوشتن زمین خواست خراب بشه دیده سیسه این مشکل خانواده‌ای بی دستی میخوایم پوشش بریم چی آسایش میبشیم و دستش من اذیت میکنه نخشو خراب شده ذره بس نه رفتش هم نه به بازمی فروش میشه رنگ به بازمی خیلی رفت سال دست کن مثلا ایش هم ماهی تایی ساختونی عراض فعلا سال هیچ که نیاز نهایی کسی نمیتونه ناموس کسی نیاز داشت چی دارم داد میخه در خدمتی کارش کنید ارزو ترعی میتونی ارزو ترعیش نیزی هم چشم داشته بود از من قبولی کنه خیلی مزمونه برای دیمه در هر لحظه خطای ما تعدیدی کنیم برای دیمه در خوابش که نداده خیلی چک چی کنید میخشتم واقعا یه بود زمین تنجیل چیه سوری هم اصلش بود انتوی خوابشان زمینه نیمونه تو همیتی چه شیمونه تایده بود تا اون خواهش شب ستا بود تا تا آخر تا اوسم اداده ساخته بود تا بود سامت چی میمونه؟ سامت نه سامت نداری خیلی تا آخر دید تو برم داشته صحبت کنی اگه خواست همه در بودش تا بید چند بید؟ 20 بید دقیقه حیات و بی داشته بود درست آقای بله یک کار کن برای نه نه به دوی ادزا بخرشون
باش دست دارم سرش در خدمت کار دست در کار بیارم بخش لطفاً در ترسی کار کنید. باید چوری چی بخیر باید صحبت که احداشی تا اضافه شده در خدمت اینا خیلی ناراحت شده نمیدم اسکرت زمین بزرگ چیه؟ اما اینقدر زمین چیزی میخره آقا ما راحت شد تو شد بعد گرفتنش گفتی پنباه خود رفتیم خب سامی آرش می فقط فرصت که بگی زمین خیلی های خواه اگه اون زمین دی پیش که خیلی که زمین خود دردانی خیلی چه می امی دقیقا باید از نونش تا او گوشش 20 در 20 بود بخواد برای ساختمونی حیاتی داشته بود الان می آقا شاید متر که رو می با آقا دانیال صحبتی کنم یک قصد فروش داشت و می باش آقا هم قبول که ولی زمین خمه امی زمین خونش خواستم بفروش نمیشه اگه میخوامش اگه خیلی چه من درد میخوام میدونی مثلا این زیت چه زمین رو تلش کنم ادایی واقعا سیسیلش مدامون بی خانمانی و میترو مینه بسازم اینش بحث خوبه تا اگه نه حیات دارید زای دستوری شرخ داخل خونه تا شرخ او رو زا ماشینش چی نیستی گفت آنجا قلب بسونش میاد چه نه در آینده شاید مقاضی بزنی راستی هرگی نه میخوامش مثل هر چی که قبول نکه ده میگه اجایی ترین این 20 در 20 زمین بین ما بفروشنی تا میزن جمع زنی تا بیام پیچ اضاب نمیتون اگر هم میینی بود خب می هیچ هم آرش برسونش و بیا اینا چیزی نمیخره اینا چیزی امید چکنی انشالله خریداری یا آقا دانیال بفروش نشه خریداری بیا ایسته ای لباس لنا میرو خواستم بشورم جمع نیستی آقا آرش هم گفتم می بیارش رو جمع بیاری دانیال نه آقا برا تو بخشیم سو آقا آرش بگو می جمع نیستی تا من پیدی برای برای جمع بسونی باشید دست دنی سیدنه لباس رو موزای جمع بشون باشید خودم دست دنی باش عاشق ولی تا من سکنی آقا رحمت کسی میاد جواب نمیخره واقعا ما حتی میاد هم جواب زیار قصد نمیخره واقعا ما خیلی خوشحال بیم چی سری میشه داشت چون با ازت دنبال چینه بسیار چی این قطعه زمین بخری واقعا این قطعه هم اونا درد بزرگه چیزی میره یه جایی ده بهتر اچی بیا آه. بخرش هیچ مشکل نداره اچی بیا بخرش یه جای بهتر ده خدا بزرگ تامت فامیل آرش اینجا نمیذاره آساس برش آرش هم باید بره باید بره رضایت بده ترسمونی چه رضایت بری این ازم رضایت مشکل نداره اینا همه هر خرابش کنه نه تو اینجا نداره خرابش کرد ترسمون یا وقتی بینی فردا یا پس الان میان دستور خوب بکنم من هم قاعد کتای کاری تقا و مجای ما من نمیدونی یا نمیرم اومد اونجا اگه حاصل لطفاً ها نبن میخوام من خطری نمیرم اونجا من یاد نخوام یا حالا میخوام به خاطری مای خطری منم درد دارم حالا من نمیرم اونجا واقعا بخشم من نمیرم اونجا اصلا اگر بیان ده خراب بشن تو نمیرم اونجا یا مشکل دستوریش خواستم یا خراب کنم من نمیرم اما میگم اینجا شما بریم باید شما اینجا نباشم چون یا اومدم اینجا شما نیست دست میگم آقا اینا رفتن من نمیام اینجا شما باید یه جای پیدا کنید بالاخره خدا بزرگ آقا دانیال گفته میذار نباشید آبش نگفت
آبادانیا ربطی نداره خیلی خونه زمین دوری درس مهم نیست چون از تو کنیسی میخونه مارش هم خیلی اگر بیان اینجا علی دوباره می ازت شما باید یه هفته 10 مارش هم خیلی رفتن تو برای یه جایی کرانشینی یا برای یه جایی که با اینجا در شما رو تعلیم کرده برای یه جایی که آرش یکی نه باخش آورده خاطر یه مشتری دو بردم باید صحبت کردی؟ نه نشنیدم سیم زحمت در سوال دستیم زحمته نفسش دومینی دو سلام خوبه؟ سلام داخل بشه سلام علیکم یالا سلام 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 بفهم سلام علیکم حالا تا استاد خواسته هم نداریان اونجا که ما رسیدیم چند اونجا ببینید قبول دارم چند میده اندازه هم کلبت بیشتر ما نتیزه زمین در حالت توان مخرید یک ساختمان میفروشی یکی کنیم؟ نه یه خیلی مال مردمه این مال مردمه ما کاجری میرسیم ما اینجا کاجری کلبمون زنده ما همونه دیگه الان خونه ما خراب و میو انتقال همش نجوای ساختمونه این مال دانیال این مال دانیال اونجا کمه؟ آره نمیدونم دیگه چیکار کنیم اونجا طوری آخر بشه چند میفروشی اونجا الان اینجا زمین متر یه تومنه یک خورده ای که چند میخوش؟ متر 300 میکنه 300 یعنی 300 اون نه شاید ما خیلی زمین بسونیم یعنی ما داتی کنیم من خواهم زمین بگیم دیگه 300 متر نمیشه ارزون خیلی ارزون میگی نقد الان نیست پوشتی نقد نیست الان وقتی دونیم ایران تایی بسونی خوش 500 متر خیلی زمین بسونی 300 متر خیلی بیشتر از این نمیتونه اگه 15 میلیون تا 15 میلیون کجا این پر خود بیری زمین تیتون پیوتی در ما خیلی خونه برمش بسازیم الان 52 متر خب زمیناش زمین کوکیلن زد به 1 میلیون خب یهو 52 میلیون مثل 300 بیشتر نمیتونه اما 52 میلیون حالا او زمان چی ما خیلی متری بگم چند سه لات خیلی پایینی بود قبل بگی 900 نه 800 نه پولی حرامه پولی والا میخوام عوض میخوام کنم این عوضشون خوب نیست حتی قسم از زمان دیگه ما خاطر دنیا روز به روز هم همه چی جرون بود این زمین هرچی بسونیم 10 ساعت 5 ساعت در برابر هم بفروش حالا 600 میفروشی تا کم هم اصلا ما بعضمونه خوبه میه قد زمین سینه لکن بفروشیم میکنه زمین بسونیم که ارزون میگی خواه خیلی ارزون میگی آیا چه حالی آخر قیمت نمونی؟ آخر نه ما 300 میشن نمیتونه خیلی پایینی بود واقعا ما میتونیم در ما 15 من فقط همین خردمی بلوچ و شن و سیمان شو بیچو روند میشه با بیشتر رو بی اما فعلا نداری الان 20 تا 15 میلیون 30 فقط شنو بریم 25 میلیون دیم فقط آهن چی من خراب مثلا موشو من خراب بشه مثلا مو آنش 12 میلیون دیم تخته ما بیشتر از این نمیشه میتی 300 داسه 4 ماه این بلوچه شو همه چی عجب بخیر در خدمتی این بلوچه شد دوی خرام میشه آهن داره تخته داره همه چی داره واقعا ما شرایط بود سخت شدیم هم فروشیم میشه چه قصد فروشن نداشتیم فعلا خودت داش کنن بیشتر بکنیم طبعا کارشناس ببین هر چی کارشناس کنه هر چی قبول داری ها کارشناس ببین آدم بالا یک تومن نمیگوش باز هر چی گفتم حال بسی چت میشن میخواد حالا یا خیلی کم میگوی آقا چه میگی آخر 300 میتونه بگم خیلی تماس بگیری مشورت با خانواده باش بگو با همسو زمینی خواهم بخرم چند قیمت چی بود خیلی جای محیط وار نردی چه روستا دست خیلی کنی آقا حالا زمین اصلا بلوچه چه پسه خراب شدیم حالا ما مشکل خانواده‌ای دوچه خراب بود به بس موبیل زر بس رو بگو من خراب بشه حالا ایتو بخواه اصلا ارزش نه مجی سرطان هم نیارد
ربطی حالا زمین مشکل تو حل بکنه مشکل یکی سر تو زمین آقا نیست، برسی مشکل سر زمین نیست، مشکل عشق عاشقی ربط زمین نه که مثلا خیزرت برای تو صبح زمین ما سنت خودمون همه چیز زمین دوریم من شو پوشانشون خون والله حبیبی ما خدمت آخه موقع محمد خدا یارون شو دوستش کنه آینه شهر و این شهر نیست اصلا هیچی نه آره تو ایران آناش اینجاه آورد میرا جان خیسیشو حسابشو کنیم با حساب علاش فعلا اینا بردیم میرو دیگه نبرنشون مخامیله مخرابشون نکنه کششونه نه اون یارشون چیزاش خراب شد الان البته دار مستقیم نیار دارن اینطوری که اصلا خراب نه بشه صاحب زمین ما آقا دانیاله این زمین این شیخ مرد خیلی خوبیه واقعا ما ازش راضیه اصلا مشکلش نه صاحب زمینی میدونم ما مشکلش پدر آقا آرشی ما سیمی خبره زایده در بر کارشان نرانستن ما خیلی زمین بفروشیم اصلا ربط این زمین نران این مازران نیستی شو سنه باید سنه مستقیم نیار البته خراب بشه بلوش خالیه ما تو زمینش اصلا تو زمین فقط بفروشیم تو زمینش بخیر کار اصلا ساختارش نداشته بود اصلا خیلی بلوچیش هم بار کنیم برم تو فقط زمین بخیر همون زمین میخوان واقعا خیلی پایینه آقا اصلا 300 متر کنیم من یا 300 متر 300 نمیده اینا ما چند سال رفتیم اینا داخل او کو همه تی 300 ما بینیم 300 نمیدونی چند سال پیش 10 سال پیش 300 نمیدونی یعنی چه پیچی؟ یعنی چطوری بیشتر 300 من الان نمیخوام فوق بالا 300 من بیشتر نمیخوام یعنی خیلی واسطه من کارشناس میاریم سند و همه چیز اینا میان قولنامه از کارشناس میون زمین هر چی قیمتی اونقدر قبول داری خریداری اگه بالا یه تومن گفت خریداری چند میخوام یعنی شما نه 300 نمیشه معامله منظوری 300 نمیشه آقا ما یه بدبختی یه آواره ای دانه‌ها همین زمینه دار ندار میگه دنیا همون زمینه خب باید یه جای برای یه جای پشتمون یه جای زمین بسونیم نیو بود چیزی جلسنی بوقا آرش رو زمین کنه نیپیروشتو سمتی 300 میشه 300 رو آخرش خواستیم نه آقا نه با خانواده تو همه تو ما همین خمونیم فقط همین خانواده و این خمونیم سلام هم دست خمونیم تو یه یه کارشناس یارو کاری تری هر کاری باش کنی زمین خیلی خوبیه خود نخ دیریشی بجوش باید بیشه بجوش مکافات و جرمشه نه خون بشه آن برای جستی بوشه بیشه نمی بلوچه لازم میکنی ما زمین خیلی خوشیم آقا حالا من 300 رو فعلا میخوام یه بیشتر دیده نه یه چی ده اومد بود نه 300 من چمه واقعا ما خیلی جنون سیدی میشنید این 300 تبیری میشه تو خانواده ای آقا این من خراب کرده کسی که بدون چارپای ماهیه قبول کردیم چه چارپای ما هم؟ یا خدا آقایان تیمانی بود کار خوره نه آرسی رو اصلا ما خیلی زلیلی کنیم ما اصلا نیا بود آتیم خیمان زنیگاه اصلا تنی خیلی زمین بسونی معیا بود زمین 300 آقا آرش خود بودی زمین سین 250 میلیون 250 میلیون ما دمیزه بلا به خاطر میخیه آقا تلا یک کمش شوکان یه 800 700 متری 800 700 بهشون رو مزوز هم داره آقا برای ساخت سازش نه آب داره نه برق داره نه گاز داره من رفتم شهرداری خب کارهای برقش و کارها همه کارو کردیم فقط گفت شما باید کم کم خب باید یه هزینه‌ای بدی به شهرداری بیان برات این کارو انجام بده من فقط در توانم بود مجوز رو بگیرم فعلا برای درخواست برق و درخواست آب و امتیاز و آب و چیزا پول نداشتیم دیگه وقت هم نشد کارا رو بگیریم کلا نگاه کن کلا الان این ساختمونه فردا که اون باید درست میکنه اون بالا هم دارن درست میکنن کلا آب میاد برق میاد همه چی میاد الا اگر همون 250 میلیون جه خصوصش با تا ما بریم ما به چیزی خیلی متی میلیون فروش نمیستون چه شرایط ما واقعا نیته هر روز درد این کنیم از زیری برای گفتیم متی میلیون ده فروش نمیش برای سیامو 250 میلیون 250 میلیون میشه اگه متی میلیون نمیخوام خیلی 250 تا میلیون این کارشناسی بریم بخوام خریدار ببینیم چه چی خوابه بعد سرشت چه شب پیل بعد بری در سو چند بری خنی بود خود سپیت شکو آقا خود بود زمین تقیقت ایفروشنی ما شرایط ما نمیتونیم نه برق داره نه گاز داره نه آب داره درد سر بین چقدر تا آب بیاری تا مکافات
کنیم آقای مانی اسم خیلی معامله مونی بود بدش کن نه اما بودش متر یه میلیون ایدیش من به 300 آخرش خواستیم واه تی خیلی آقا مانه گول مگه- بزنی من بیشتر خیلی خواه گول رو بزنی بیشتر پراتو نمیتونم امروز تا من خدا نه بیش تا توی بخیر میدم بگی دوست دارم ماه توی دم نه چای خیلی یه چای بخور یه چای درسته یه چای یعنی ایمان بی خانمانی دیگه خیلی متی 300 امسونیش بشی آقا اینا خیلی جلو پاک جلو اومده تا واقعا اینا ما ساخت ساز کردن الان اینقدر سمویه بود که متری چندی زمین هدایت یه کاری کن بیا پیش از این نمیتونم بیشتر از این بیشتر نمیتونم باشید نمیدونش که معامله مونی بود معامله ما تو معامله مونی الا شما تخدارم خو بله ایران کارشناس یارو ختم یارو سر زمین کارشناس هر چی گو همون قیمت خیسیش بسونه خیس شد داخل باش اگه یه حرف نیست نه بشی یه چای بخور باید توی بخیر من میده فاطمه چای بود درست کن براش یه آقا نه جواب نمیشم نه نه دست دست در گفتی چه اولو دیگه این خاکول مو بزنیم کسی چیزان که خاکول با متری 300 متر چی فروشه ما بهش گفت اومه زمین دی دیگه من کوی سعی اقا نگاه سفله چه برداشته بردی با قرآن صفته چه بی سکار بی اصول از مورد مش خو در تا پرسجو چی که با زمینی خام زمینش من کلا باید اصلا روشنی خیلی پیل داشته بود با بین نمیمه صحبت کنیم یا پیل دار بیده اصلا از خیلی لباس پوشیده فکر کنم خواهم مثلا زمین خودمون که بهش بدیم دیگه چیزی هم دستمون باشه شاید همین بدش کن بگی نه اصلا متی 300 من واقعا خیلی پایین گفت دیگه چش 5 ماه میدن 5 ماه هدایت گفتی متی 1 میلیونی خوام بفروش نمیشه از وقتا خیلی پایین گفتی آقا خواستم منم میگه چیه اون بالا که خود 300 تا بیشتر نمیاد من خواستم اصلا باش معامله نکنم اصلا نمیتونم کن برای تا چای بخیر برم باش تو بهش چوی بریم زیشتی نباید سن تو کدوم روستا آوردیشه؟ پایین رفتن تا اون پایین گفتم پرسجو رفیقامون و در نظری آقا دانیال بگفتی او خزه میتونی پیشتی تا آقا باید دنیا دا قشنگ باش حرف بزنیم باشه من چای بگم بیا تا میگم چه بیا باش اسم کافه بده ما 250 میلیون زمین هستیم بخوام هیچ گفتیم متر 300 میخوام خنده بود هر جا برای خنده شو بره حداقل بگفتی یه تبه بگفتی 2 میلیون گفتی 2 میلیون 1 میلیون من 250 میلیون دام زمین الان چند ماه کار که نیستیش فقط نرخ 10 سال پیش الان گو یعنی میاد 10 سال پیش زمینه لی گفته متر 300 من این سردشتم خیلی ارزونی بود یه بیشتر نمیتونم اگه دونستم توانی باشم داری نیست آقا این از توان خودش میگه فاطمه در توان خودش فرمایید چای میل کن بفرمایید بخوام آرام بفرم بفرما آقا آرام بفرم بفرما راجون بفرم یه مشتری خوبه گیر تو من بسیش که بیام میزای ما خدمه میزا حسین زمین اخلا میزاشم بیلی آدرس بیر تا بیام آقا چه دلیل مدت بیشتر از 300 تومن نمیخوام اگر واسه یا خاصی خود تو زنگ میزنید واسه یک چیز باشه خب باشه خسارت باشه ببخشید خسارت خود من بیشتر نمیتونم یک با اصلا تفشه کم 300 متر چی کنه الا بیا متر یه چیزی برشون نه بیامونه نه گازی نه برقی نه آبی هیچی هم نه بیامونه ما همه چی میام در شجره تا آقا آرش نه بیامونه نه برقی نه گازی نه هیچی آبی حالا مکافاتی نه بیامونه بالا پای ادامه برای داره ساختمون میسازه نه ما متی 300 نمیتونیم متر 300 تا نمیدونیش اگر خاصی راضی بودی نه متر 300 تا نمیدونیش آقا آرش جرد میاره تلو واصل پیش رو دسته
خدا. سلام علیکم. خدا حافظ. باش. سلام. خدا. خداحافظ خداحافظ. سلام. منظر آقا نه با این اصلا بهش نمیخورد زمین خط باشه. این یه بدبختی بود. نه این ارزون خواست، خیلی مفت خواست. نه ندینیش، از حتی بیام به 300 ساعت ندینیش فاطمه خانم. نه آقا نه که 250 میلیون میلیون متر زمینه. یا متر میلیون زمینه. چی میگم؟ جانور یه تای دو بدون رحمت مچینه بدون روش نم بزنیم. باش. خیلیش نبزنیم هستی؟ آده سنه. و همزه ها؟ قطع نزده؟ خیلی بدهی؟ نه این سرمایه. کچه سرمایه؟ هوا خوب. داخل. داخل؟ اینجا ها هزار بازی شبیه. نه سرده هوا سرده. انت باز میده میتونه. اگر باز تو زنی بری. چراغ بده. هوا آرش. یه تاکسی نیست اینجا؟ دایست. تاکسی تلفن رو تو. اوتا جاده اوبیا. اونو بیا. آش. بیا. اما برام دست رشته بست. بیا تا خانه چیزش کنی. آبا شامپور. اما یه باش میاد اینو بعد بودی. کن نه اینو درام داشت. میتونی؟ دستم نکه. دیش کن. آلی دستم. میتونی؟ اینش کنترل نه شامپو نیستی. اصلا دو تا جاهم. مایه است مایه دستشویی است. بیا گواش. بیا خوبه. بیاری آنه چی بدرا؟ کن تا آمدش یا گواش. خدا درست. آینه نیست اینجا نه؟ نه آینه نیست. تو آینه تو بی؟ آینه نیست. اون شاید اشکالش. ده مایه بذار دستی. مایه بیا. اشکالش. ما در سر داشتیم زمادش رو مشکل. خواهی بیا تا بسازش می‌یاری واخا. اما برای واصله بشورم. بستی. میخوام. خب بیا تا بسازش می‌یاری. تو به بالا. بله. چی میگه؟ مایه بزنش. تا مایه بزنم. بله. خب بیا تا واسه یاد میشه خب. کوه استاقشن راستش کن. خیلی کلندیش؟ ها. با چی راست می‌نویسی؟ یه راست میشه برای میبری؟ میبری. بره خام با چی راست می‌نویسی؟ اون کاتی؟ خب رحمت رو تکو با تمام تو بالا تمام شدم ندرتی کن بذار همه شد بیا پایین ندرتی همه کن شد بیا پایین ها توی بابشو تا دوباره چپ گشت
از جردن تمش تو تو نبته تا بزن نه ماهی در صورت کثیف سیم یک کف میشه Biz barışalım tamam. نه آه هم؟ زن بتاع لا استبشو سيسن سيكي هي تلوسو لا. وتنهوف كم قلوب بدت ها ازوف بچم بعد كده اخي با ماشي بزنیم شو ها ماشي نیست و خودهای آرایشگاه سو ها برای اصلا افایی نجویم نواز تا آنکاتش کنیم سیر هیچ تنی چین ها پره ها واتنه چی ایگاه اینه پره برخی چیه خوش کنی گاه ها چی نروشتی تو بین چه که با؟ کار سامن میشه که آوازی کنم چه؟ داوری که آوازی کنم ستیا بالا؟ گوشم بجری متى كلام بريد شماس گوشه در داری نگیسه یا خود تو دیگه شو چند وقت در داشت انا ما خوش تأوده بس هو مو محتكر ها بزن تایی سر دادیش سویت بخو عالی میزنه آقا آرش من میترسم بزنم وارده تو این بیدو جردن تا آقا رمه جردن تا باش فلا ساقا ما که دست بره روز تا اپریز نشو